امروز تماشابینا برای شما چیست уборка ای کухні آغاز میکنیم. мотивация شما را بیدار کنیم که شما همه روزه در همین کار زنیتین بندین بگیم، لیکن باور کنین اپا و خواهرو هر یک کاری که نمی یک استکانی که ایجا بیجا میمونیم ثوابش در دفتر اعمالی ما نوشته میشه. برایم قضیق نشوین. این وظیفه هر یک ما زن‌های قصه را دوام میتیم. بسیار سوال ها شد که برای چی امروز معامله شما همراه اپای رودابه کنده شدگی. من نمیخواهم глубоко как говорится درنی همین چقدر بدرم. ای سببی که آباد کننده زندگی من همین انسان بود و ویران کننده زندگی مرا همین انسان بود و من نخواستم که با شخصانی که در جنگ جنجال با زندگی جنگ جنجال دوام میتی هم خیلی ای همین چیزا خدمت دور کنم. هنگامی که ما اومدم به شهر ارنبورگ به یک قشتوقه که مدنگورسک که همونجا زیستو زندگانی میکردن همو اپا. از سببی که ما در اون مومنت الیدنی دیرکتور بودم، ما پولی نخ داشتم، در دستم پولم جمع کردگی بود. خونه گرفتم، ما شوهر کردم. سبب شوهر کردنی ما شتابی میگن که قرباقه شو داره آب رو داره. همچون سنتی پیغمبر ما به نیت شوهر نکرده بودم که شوهر ما در خانه کنه که مرا خانهش برای که مرا بخورونه بپوشونه. ما مرد را انتخاب کردم، ما خودم انتخاب کردم که برعکس یاردم ما به او برسه که ما برای خودم یک ثوابی بگیرم. و عبود کننده ما سببگار هم پشیدگی بودن و از سببی که او کم ترک ای شریعت دور بودن این چیزا قبول کردن نتونستن. تا شما شاهیدین که تا به یوتیوب بر اومدن گپای تهمتایی که در حق من نکردن، ما جوابم ندادم، ما پروتیفم نزدم، هیچی هم نگفتم. ما آرامانه جدا شدم برای که اگر ما جدا نمیشدم او انسان ای اولی خود جدا میشد برای که ای شریعت خیلی دور بودن. و ما خدمه یک طرف گرفتم برای که ما уже زنه که самостоятельный بودم. الکه اویلی که ما 1 میلیون بود در همون مومنت، بعد از اویلیکم زیاد شد و ما تیز چیکار کردم ای همین خدمت دور کردم. هیچ گپ نه، ای برای ما آپوچید یک درسی عبرتی کلونی دیگر شد و الحمدلله که همش به خوبی انجام یافت. میدونین که به وقتی ای به هر چیز سخته من نمیخواستم که یک اویله دیگر را ویران کنم. سبب اویله دار شدن من کمک کردن به اویله دیگر بود. این چیزایی که من شما در 1-2 مینوت گفته استم، این گپ خبرو مبین 1 سال گذشتگی و اینم خیلی کوتاه کده شما فهمیدم که سوالو بسیار نشوند و ما ایو شهر برآمدم رفتم و زندگی ما در شهر ارنبورگ آغاز یافت. در نوارهای آینده نقل میکنم که سبب چی بود که ما تیومین رفتم، چی با ما ایمینا تیومین انتخاب کردم، چی با ما ترک تیومین کردم. همش در ویدیوهای آینده نقل میکنم و پاو خاره که میخواین همراه ما کار کنین مرحمت رقم ها ما روی اکران میگذارم. تنها زنها ما با مردها کار نمیکنیم. مراجعت کنین ان شاء الله که شما را در مهلت های کوتاه به قله های بلند برده میرسونم اگر که زنهای با مقصد باشن. و نگفته نمونم که در یکم کامنتاری سلکه سماسیتی رجیستراسی ما با معلومات های پورا میمونم. در این تماشا کنین، میتونین که سماسیتی نام نویس شوین.